سلام. الان حالت چطوره؟ خوبم. ولی انگار بانو اخم کرده. چون یکم ناراحتم. چرا؟ مگه اتفاقی افتاده؟ فروح به هم زنگ زده بود. از مشاورم میپرسید. چرا شهرزاد؟ چرا در موردش بحث کردین؟ الینا، در موردش بحث نکردیم. فقط باهاش مشورت کردم. نباید میکردی. ما زن و شوهریم شهرزاد. پنهان کردن نقطه ضعف‌ها و کمبودای همدیگه وظیفه‌مونه. حفظ کردنشون وظیفه‌مونه. نه اینکه بریم و همه جا جار بزنیم. اگه یه حرف خصوصی تو به یکی بگم خوشت میاد داره؟ نه. خب منم از این رفتارا خوشم نمیاد. الینا، من اصلا فکرم کار نمیکرد. خیلی نگرانت بودم. آبجی هم خیلی اصرار کرد. منم بهش گفتم. من معذرت میخوام. از این به بعد مراقبم. قول میدم. حرفای خصوصیمون رو به کسی نمیگم. گفتم که معذرت میخوام. باشه. گوشامم میکشم. نکن. بخشیدم. غذا میخوری گرم کنم؟ آره گرم کن. لباس عوض کنم بیام. بخند دیگه. میرم آشپزخونه. زود بیا.